کنید به یه ویدیوی خوشحال کننده. وایسا از اونجایی که هدف لایک کادوهایی که من واسه سجاد خریده بودم پر شد، امروز اومدیم با کادوهایی که سجاد واسه من خریده. امروز اومدیم با این جعبه اسرارآمیز، با این جعبه شانس. 500 تومن پولش بود. 500,000 تومن. خاک تو سر تو به من گفتی چرا انگشتر خریدی؟ چیز خوبی خریدی دیگه. مسلما 500. یکی از بهترین جعبه‌های موجود تو ایران. قبل از اینکه جعبه رو باز کنیم وایسا، قبل از اینکه جعبه رو باز کنیم یه چیز بهت بگم. درسته شنبه تولد منه، این کادوی من نیستا، این کادوی تولد من حساب نمیشه. اینو بگیر تو بغلت، این میشه همینجوری کادو واسه هدف پر شدن. لطفا دفعه بعد با کادوی تولدم بیا. تو کامنت ها بنویسید که سجاد با کادوی تولد فاتینا بیا، شنبه تولدمه. شما هم از الان کامنت های منو سرشار از تبریکای تولد کنید. اینستاگرام منو فالو کنید، تو اینستاگرام منم سرشار از کادوهای تولد کنید. اینجوری کادو بفرستید واسم، لایک کنید. تولدمه خوب، این روز میمنت، این روز باشکوه. خدایا مرسی که من به تو. این چیه که آوردی گندشو در آوردی؟ یه چیزی خریدم. خب میدونی که تر سیانت شده، توش موزه. بعد ممکنه ما میخوایم بریم. نه دیگه بریم دزدی. بریم دزدی؟ راست میگی من همیشه دوست داشتم دزد شم. دزد شیم؟ ایول. این چیه؟ کلا دزدی برام خریدی؟ ولی خب من عین بریکینگ بد، من مغز متفکرم. تو رو میفرستم دزدی، خودم برنامه‌ریزی تو مگه بریکینگ بد دیدی؟ وای کاش سفید می‌خریدی، من سفید می‌خوام. اونجا خاکستری بود ولی مشکی آوردن. آقا دزدیه واقعا، سفید می‌خریدی خب. چیه؟ این کاربردش چیه؟ دزدی. چند تا دیگه وسیله خریدم به درد دوستمونم می‌خوره. خداش خیالم راحت کردی. خدای فقط با یه کلاه نمیشه که. دیگه راحت شدی، میتونی تمام چرا بجور. خدا اینو واسه من خریدی واسه خودت. سلام، یه دوز هستم. یه دوست هست که کادوی منو چواول کرده. خب میخوامش. تو میخریدی خب اگه می‌خواستی بدزدی کادومو. دیگه بیا از دوزی بیام بیرون. خب تابلو خریدم. تابلو خیلی دوست داشتی واسه آره تابلو ندارم. همش تابلو می‌خواستم. هیچ وقت تابلو ندارم. چند وقته که دنبال تابلو خریدم، هیچ وقت نه وقت میشه نه تابلوی مورد نیازم پیدا می‌کنم. واقعا اگه تابلو خریدی خیلی راضی‌ام. تابلو طرح مثلا خودته. مربوط به آفتابگردون خیلی مربوط. تابلو آفتابگردون خریدی. بعد نمونی می‌خری دیگه. من تابلو آفتابگردون نمونی میخوام. من که چشام نمیبینه. عوضیه به خدا خودتی. من چی میخوام بکنم؟ من دلم نمیخواد عکس تو رو به اتاقم بچسبونم. کدوم خواهری عکس برادرشو به اتاقش چسبونده که من بچسبونم؟ من عکس تو رو تو اتاقم نمیچسبونم. برو عکس خودت تو اتاق خودت بچسبون. بعدی تا اینکه چی خرید واسه خودش خرید. اول که ماسکر خودش زده، بعدم که عکس خودشو چاپ کرد. من والا نفهمیدم کادوی من کجاه. این چیه که آوردی؟ گندشو در آوردی. تو شنیدم که نه من میدونم که خیلی اپل واچ دوست داری. اپل واچ. اپل واچ یه تا وایسا، تو کلا 500 تومن خریدی. بعد اپل واچ می‌خواستم. تولدم نزدیک چی میشد یه دونه اپل واچ رو تو میذاشتی؟ این کاربردش بهتره. این از 200,000 تومن خریدم. 200,000 تومن؟ از اپل واچ هم فراتره. خیلی لولش بالاتره. این ساعت رو می‌بینی؟ بزار واسه بلند. وایسا. بزارش هم مسخره به نظر بیاد. واقعا بزار ممکنه مسخره به نظر بیاد. قبل از اینکه به دستم وصل کنم فقط بگو 200 تومن نخریدی. بگو 200 تومن. بزن به دستت ویژگیش میفهمی. بگو 200 تومن نخریدی، من میزنم به دستم. ببندش. سیندرلا میخریدی، این چقدر گنده است. بیا بزنم به دستم. 15 بار محکم بزن تو دستت. 15 بار دستم نمیگه. 1 2 3 4 5 6 7 8 10 11 12 13 14 15. محکم نزدی. آی دستم چی؟ محکم باید بزنی، خیلی محکم. جدی؟ نور میده. صد دستم بشکنم این نور بده. این مگه همون ساعت نیست؟ 5 6 9 10 11 12. خب چرا 15 بار؟ خب یه بارم باید جواب بده. خب چیه؟ این اون ساعت نیست. چیه؟ آها اینجاست که چی؟ دوباره بحث دوزی میونی ها. اینجا میتونی جاساس کنی. اینو دیدم 29 تومن خریدم. فکر کنم 290. یکی بود نور میدادش آخه. خب اونو حداقل میخریدی. این اینجوریه. نه دوزی اینجوری نمیدم. این اینجوریه. از اونجایی که خیلی به ورزش اهمیت میدی. آره. خیلی آدم ورزشکاری. یه هفته است باشگاه نرفتم. نه 2 هفته است باشگاه نرفتم. همیشه از شاید هم 3 هفته است که باشگاه نرفتم. همیشه از من چی میخوای تو؟ میخوای بری باشگاه؟ قمقمه آب ندارم. قمقمه آب تو رو همش میدزدم. قمقمه نخریدی؟ اما چیه دیگه قمقمه آب؟ آخه سلام من چطوری ببرم تو باشگاه؟ این چیه؟ دنبله. اما
قمقمه هم هست. سجاد یه قمقمه آبی بود که اینجوری برقی بود روش میزدی مثلا دمای آبتو بهت میگفت چرا اونو برام نخریدی؟ آخه من اینو چطوری تو باشگاه ببرم؟ مضحکه عامه خاص میشم. تو مضحکی ببر باشگاه بزن 1 2 3 4 5 پشماشو میریزه میگه این چقدر قوت داره. چه شکلی باید آب بخوری؟ اینو واسه کسی طراحی کردن که دماغ نداره. واقعا واسه چقدر محکم زدم. زنده ای؟ خب خدا رو شکر. عجب رسمیه. بری بدی. این دفعه چیز واقعا خوب خریدم. آره جانم. واقعا خوبه. جونم. به خدا خوبه. جونم بات. این دستمو میبوسی. این چیه که آوردی گندش؟ سجاد توف کردی؟ اون چیه که توف کردی؟ بابا نخند. اینو واسه گربت خریدم. خب چرا منو خورش زدی با؟ برو منگولو بیار بخارونیمش. برو بود. منگول! با این میتونی منگولو بخارونی. استوریای چنل هم دنبال کنید که قراره بعد از این ویدیو با این منگولو بخارونیم. میخوام اولین ریاکشن منگولو وقتی با این داره خاریده میشه رو واسهتون استوری بگیرم. جالب خیلی بخارون. حال میده نه؟ خیلی. ناز توه. راست. آها. تا حالا که هیچ چیش برای من نبود. هیچ چی به درد من نخورد. یه چیزی خیلی اصلا متناسب با شخصیت من باشه. شخصیت خودشو دید نیا کن. شخصیت خودشو دید فقط خرید. ولی من میتونم به عشق خودم خریدم. راستش به تو خودت خرید. ایول یه چیز خوب خریدی. یادم اون موقع دوست یه چیز خوب خریدی. مریه؟ آره. چی خریدی که؟ بچه از اینا خرید بگو چطوریه؟ فلوتای خیلی خفنی داشت. این مثل گرونترینش بود. 8500 تومان خریدم. 8 تومن؟ مزه رنگ میده. این فکر کنم با لوله درست کرده. آخه یکی 1 میلیون بود یکی 8 تومن. خب من کدوم انتخاب میکردم؟ 8 تومنی دیگه. قطعا 8 تومنی بهتره. بین 8 تومنی و 1 میلیونی هیچی نبود که نه آشغال باشه نه 1 میلیون باشه. این خفنه. آشغال ترینشو خریدی. آشغال ترینشون رو خریدی. بعدی کلاه آشپزی کودکان. این چیه بازم خریدین آخه؟ این چه بدن؟ حداقل این صورتی نمیخریدی خیلی لوسه. این چیه؟ کشمو خریدم. آخ شو کشمو ندارم. کشموی سامورایی خریدم مثلا. جمونگ 2. این چیه سجاد؟ کشموی سامورایی بنداز تو جمونگ اینجوری میبنده اینجوری میذاره اینجا اینجوری. خدایا نگاه کن چقدر کاش که این کارو نمی‌کردم. ولی خدایش بهت میاد. دیدم شبیه تو هم خریدم. حمله بیا جلوتر. هنوز اینستاگرام منو فالو نداری؟ باشه ابزار سلاحمون این شکلیه. تمام شد؟ 1000 تومن بود. منم روند کنم هم که دیگه. خدایی نباید در راستای تولدم همچین چیزای چرت و پرتی بهم میدادی. راضی هستی از خریدم برات؟ این که خودتی. این کی به ما کمک میکنه بریم پول در بیاریم. اینم که واسه گربت خریدم. اینم که واسه ویدیوهای چالش غذایی خریدم. دیگه چی میخوای تو این زندگی؟ خب بچه‌ها مرسی که تا اینجا ویدیو دیدین. همین الان تو کامنت ها ذکر شه که سجاد واسه خواهرت اپل واچ بخر. مرسی که تا اینجا ویدیو دیدین. اگه ویدیو دوست داشتین الان لایک کنید، کامنت بذارید. سجاد چرا اومدی جلو دوربین؟ امیدوارم از ویدیوم خوشتون بیاد، دوستتون دارم زیاد. تا ویدیو بعدی خداحافظ.